عرض شد که یکی از مهمترین و اصلی ترین نیاز هر انسان اینه که تو زندگیش خوش باشه، راحت باشه، احساس آرامش بکنه، از زندگیش لذت ببره. این حق هر انسانی است و نیاز هر انسانی هستش که دچار تنش و اضطراب و استرس تو زندگی نباشه تا بتونه اون نقش خودش رو تو زندگیش ایفا کنه، بتونه اون کاری که خدا به عهده‌اش گذاشته تو زندگیش درست انجام بده. این رو عرض کردیم که به هر حال این آرامش هم ابتدا در درون انسان هست. ما بیرون رو نمیتونیم عوض کنیم، بیرون پر از بلاست و این بلاها رو حکمتش خداوند متعال قرار داده، حکیمانه قرار داده. توقع حذف بلا تو زندگیمون رو نداشته باشیم که بلا و مشکلات تو زندگی نباشه، این رو توقع نداشته باشیم. این امکانش نیست. اگه آدم بخواد دعا بکنه که خدای به من بلا، اصلا تو این دعا همچین دعای مستجاب نمیشه، چون سنت خدا این نیست. برای اولیایش بلا رو آورده، برای تمام انبیا و اولیا آورده. منتها مهم این هستش که ما تو بلاها دچار شکست نشیم، ما تو بلاها بتونیم آرامش خودمون رو از دست ندیم. بیرونمون رو نمیتونیم عوض کنیم، درون خودمون رو که میتونیم عوض کنیم. زورمون به خودمون که میرسه. خودمون رو یه کاری کنیم که تو بحرانها آرامش داشته باشیم. این خیلی ارزشمنده و تمام این جلسه به خاطر همین هست که بتونیم راهکارهایی که انسان میتونه درون خودش رو تو سنگین‌ترین حتی بحرانها آرام نگه داره و در آرامش باشه، بتونه به همچین چیزی برسه. اینم مطلبی بود که به هر حال دیشب خدمتتون عرض کردیم. یه نکته ایست و یه جمله بسیار زیبایی از یکی از فلاسفه یونان، اپیکور، که صاحب مکتب هست. من حالا خدمتتون بعض عرض خواهم کرد، تو منابع دینیمون هم میشه تایید آورد برای این جمله‌ای که از ایشون میخوام نقل بکنم. منتها خب عین خود اون جمله رو نقل میکنم چون واقعا جمله زیبا و حکیمانه است. تعبیر این فیلسوف اینه که نگاهی که انسان به حوادث بیرونی داره مهمتر از خود حادثه هاست. نگاه ما به حادثه ها مهمتر از خود حادثه هاست، چون حادثه ها در بیرون ما اتفاق بیفته، اما ما هستیم که در درونمون یه حادثه رو بزرگ میکنیم یا کوچیک میکنیم، زشت میکنیم یا زیبا میکنیم، تلخ میکنیم یا شیرین میکنیم. حادثه ها در بیرون. ممکنه ببینید یه بارانی که در بیرون میاد برای یکی تلخ باشه، برای یکی شیرین، یه بارندگی. این بسته به نوع نگاهته، بسته به این هستش که چجوری داری این پدیده و این حادثه رو چجوری داری تحلیل میکنی و با چه نگاهی داری نگاه میکنی. نگاه ما به حادثه ها مهمتر از خود حادثه هاست. گاهی موقع ها یه حادثه کوچکی در بیرون اتفاق میفته، یه حادثه نه چندان به هر حال مشکل و تلخی. فرض کنید به عنوان مثال یکی تو یه معامله ضرر میکنه، حالا درسته این یه تلخی داره، ولی وقت تو همین معامله‌ای که ضرر کرده یا دچار ورشکسته میشه، یه مرتبه افسردگی میگیره، اصلا خودشو میبازه و زندگیش رو میبازه. یا مثلا توی ازدواجی با یه کسی که میخواد ازدواج بکنه براش فراهم نمیشه. گاهی موقع ها بعضیا هستن ممکنه خودکشی بکنن. یا مثلا فرض کنید یه حادثه دیگری تو کنکور قبول نمیشه، اون فرض کنید رتبه‌ای که میخواد بیاره یا اون دانشگاهی که میخواد بره قبول نمیشه، غمباد میگیره. یا گاهی موقع ها تیم مورد علاقهش میبازه، تیم فوتبال که مورد علاقهش بوده گل میخوره و میبازه، سکته میکنه. شنیدید دیگه گاهی موقع تو بعضی از اخبار که مثلا اون تیم مورد علاقهش که باخت یه کسی سکته کرد. من و شمایی که بیرون واقعه هستیم تعجب میکنیم که آخه مگه میشه به خاطر یه شکستی که مثلا تیمش یه توپ مثلا این ور اون ور رفته آدم یه جانی رو از دست بده؟ مگه چقدر این حادثه مهم بود؟ مثلا فرض کنید تو کنکور چون قبول نشده، حالا امسال قبول نشده، یه مرتبه دچار افسردگی میشه. چقدر مگه این حادثه بزرگ بود؟ جواب این هستش که بله، در نگاه من و شما کوچیکه، اما تو نگاه او بزرگ بود. در نگاه او این حادثه یه غولی بود که در مقابلش زانو زد و شکست. نگاه ما به حادثه ها
بزرگتر از خود حادثه هاست، مهمتر از خود حادثه هاست. و گاهی موقع برعکس یه حادثه کمرشکن و بسیار بزرگی در بیرون ما اتفاق بیفته، ولی چون خود فرد آدم بزرگی است و نگاهش درسته، در مقابل اون حادثه بزرگ خم نمیشه. کالجبل راسخ، مثل یه کوه رو شما دیدید وقتی طوفان سنگین بهش میخوره، کوه که جابجا نمیشه، گرد و خاکش فقط گرفته میشه، تمیزتر میشه. گرد و خاکش گرفته میشه. مؤمن المؤمنو کالجبل راسخ، حادثه ها که بهش میخوره گرد و خاکشو برمیداره، این مؤمن قشنگتر میشه، خالصتر میشه. خدا رحمت کنه آیت الله صلی آقای قاضی رو. ایشون عیالوار بود، چند سر عائله بود، ولی در این حال بسیار فقیر بود. خودشون به هر حال اونجوری که ازشون نقل شده میفرمود که خدا امتحان من رو تو دنیا فقر من قرار داده. اما در این حال این آدمی که دچار فقر بود از اول تا آخر زندگیش، من بعضی از شاگردانشون رو با یه واسطه خدمتشون رسیدم، گفتن گاهی موقع آقای قاضی یعنی جوری به فقر میرسید که از خونه دیگه میومد بیرون برای اینکه احیانا یه آشنایی ببینه، مثلا بتونه یه پول اندکی ازشون بگیره، قرض بگیره که خانواده‌شو مثلا بتونه تأمین بکنه. یعنی در این حد. اما خود ایشون آنچنان لذت می‌برد از زندگی، آنچنان خوش بود، به خصوص تو نماز که حتما همتون شنیدید که میگفت من چند روز موندم دارم فکر میکنم که اگه تو بهشت به ما گفتن دیگه نمیتونید نماز بخونید، من از چی لذت ببرم؟ اگه تو بهشت به ما گفتن دیگه اینجا تکلیف نیست، دیگه نماز و اینا نیست، دیگه از چی من لذت ببرم؟ یعنی ببینید اینجوری خوش بود تو زندگی، نمیشکنه با وجود این همه فقر. خدا رحمت کنه علامه تهرانی رو تو مشهد، خب خیلی سال نیست از دنیا رفته، ما خدمتشون میرسیدیم. مرحوم علامه تهرانی ایشون میگفتش که من یه مرتبه با فقیه مرجع تقلید و عارف با عظمت آیت الله آقا جمال گلپایگانی که واقعا فوق العاده بود، میگفت من بود تقریبا 70 سال پیش، میگفت خدمتشون رسیدم، این پیرمرد میگفت وقتی وارد منزل شدم دیدم خب تو رخت خواب خودش نشسته ولی صحیفه سجادیه رو جلوش باز کرده، چه حالی داره، اشک داره میریزه و با چه حالی داره دعا میکنه. وقتی من نشستم پیشش گفت آیا اسم محمد حسین؟ علامه تهرانی سید محمد حسین تهرانی بود. گفت آقای سید محمد حسین، شما میدونی من چه مشکلاتی تو زندگیم دارم، شما میدونی من چقدر قرض دارم، شما میدونی من چقدر مریضی دارم. شون پروستات داشت، اوره داشت، قند داشت، شما میدونی مشکلات من کیه، اما خوشتر از من تو این دنیا نیست، خوشتر از من تو این دنیا نیست، یک ذره نگران نیستم. علامه تهرانی میگفت من میدونستم چه مشکلاتی داره، جسمی و زندگیش و همه چی، ولی میگفت خدا شاهد خوشتر از من تو این زندگی نیست. ببینید آدمای بزرگ ولی اون مشکلاتشون هم بزرگه، اما در این حال در مقابل اون مشکلات خم نمیشن، در مقابل اون مشکلات خودشون رو جوری درست کردن آرامششون به هم نمیخوره، مضطرب نمیشن، با خدا درگیر نمیشن. اینجوری آدم ارزش داره که خودش رو درست بکنه. این خیلی فوق العاده هستش. نگاه آدم ها به حادثه ها بزرگتر از خود حادثه هاست، بزرگتر از خود حادثه هاست. این حرف چقدر حرف حکیمانه و درستی هستش. یه استاد بزرگواری بود تو قم، خدا رحمتشون کنه، گفت سر سفره نشسته بودیم، من میخوام تفاوت نگاه ها رو بگم که این نگاه های متفاوت اختلاف بین انسان ها رو درست میکنه. این که شما میبینید یک انسان مقاوم، محکم، امیدوار، با نشاط، خب این نوع نگاهش، یعنی اون باورها، افکارش جوریست که این رو صبور و مقاوم و با نشاط و متوکل علی الله قرار میده. یه نگاه هم کسی دیگر رو ترسو، شکننده، افسرده، پژمرده، بیحال. به قول مولوی از نظرگاه هست ای مغز وجود اختلاف کافر و گبر و جهود. اختلاف آدم ها از نظرگاه، از دیدگاهشونه. دیدگاه ها هستش که آدم ها رو متفاوت میکنه. این استاد بزرگوار که عرض کردم در قم بودن، ایشون میگفت ما یه مرتبه نهار بود، سر سفره نشسته بودیم، یه رفیقی مهمونمون بود، آدم بسیار با معرفتی هم بود، او مهمونمون بود، سر سفره
پیاز هم بود. یه بچه 3-4 ساله این رفیقمون همجور بدو این ور اون ور بازی میکرد، دوید اومد تو سفره، این پیاز رو برداشت تو دهنش، یه گاز زد، سوخت یه مرتبه، هم گاز زد هم پیاز تو دهنش همجور باز موند دهنش و اشکش یه مرتبه جاری شد. شروع کرد گریه کردن. باباش خندید، این پیاز از دهنش در آورد و اینو بغلش کرد و بوسیدش و برداشت بردش و به هر حال یه مقداری به خانواده داد که آرومش کردن. بعد برگشت اومد سر سفره، یه درسی داد به من. گفت ببین هرچی پیاز تیز و تندتر باشه بزرگا رو جذب میکنه، چون بزرگا، آدم بزرگ، پیاز اگر شیرین باشه میگه این چی پیاز نیست که، تیز و تند باشه براش خوب. هرچی پیاز تیز و تندتر باشه که بزرگا رو جذب میکنه بچه ها رو فراری میده. همون پیاز تیز و تند که بزرگترها رو جذب میکنه بچه ها رو فراری میده. بعد میگفت که بلاهای تیز و تند هم که بچه ها رو فراری میده، اونایی که بالغن، اونایی که رشد کردن در خونه خدا، اونایی که عظمت دارن، اونا تو این بلا میمونن و از این بلا هم تازه بهره میبرن. نه اینکه از خدا میخوان خدای به ما بلا بده، نه، هیچ جا ما نداریم که از خدا بلا بخواید، از خدا عافیت بخواید. اما اگر بلا اومد، طبق سنت دنیا که به هر حال بلا توش هست، اگر بلا اومد آدم در نمیره، وای میسته و ازش استفاده میکنه. در هم که نمیتونه بره که، ولی مهم اینه که استفاده بکنه از بلا. مهم اینه که تو بلا حداقل صابر باشه، اگه شاکر نباشه حداقل صبر بکنه، کفر نگه. همین پیازی که یه عده رو فراری میده یه عده رو جذب میکنه. نگاه ها باعث میشه که بعضیا این چنین باشن که از بلا استفاده کنن، صبور باشن، بعضی هم فرار بکنن. من این روایت رو خیلی جاها نقل کردم. تو سفینة البحار مرحوم محدث قمی این روایت رو نقل کرده که حضرت موسی علیه السلام یه مرتبه از خداوند متعال خواست که خدایا عابدترین و محبوبترین بنده خودت رو به من نشون بده. بهش آدرس دادن که برو فلانجا. حضرت موسی طبق آدرس اومد کنار یه ساحلی، فوقع علی رجل مجذوم مقعد ابرص. رسید به یه شخصی که 3 مشکل داشت. یکی اینکه جذامی بود، یکی اینکه زمینگیر و فلج بود، یکی هم که مرض برص و پیسی داشت. حضرت موسی ابتدا گمان کرد اشتباه اومده، به خداوند متعال عرض کرد که خدای درست اومدم، این عابدترین بنده تو اینه. جبرئیل نازل شد که یا موسی درست اومدی و همین الان من مأمورم بینایی این فرد رو هم بگیرم. در دم اون شخص نابینا شد. تا نابینا شد سرشو به سمت آسمان بلند کرد، گفت یا بار و یا وصول، ای خدایی که خیلی به هم خوبی کردی، خیلی به هم نعمت دادی. حضرت موسی رفت جلو، گفت بنده خدا من موسی هستم، پیغمبر مستجاب و دعوه هستم، اگر چیزی از خدا میخوای به من بگو، از خدا برات بخوام. گفت نه یا موسی، ممنونم، هر چی که خدا به صلاح هم بوده داده، هر چی که نداده حتما به صلاح هم نبوده، خدا اختیاردار من باشه بهتره، نه چیزی نمیخوام. حضرت موسی بهش گفت بنده خدا بهت چی داده؟ ظاهرت هم ازت گرفته، قیافه ای هم نداری، جذامی و پیسی و فلج و الان هم که نابینا شدی. خدا بهت چی داده که سرتو به سمت آسمان بلند کردی گفتی یا بار و یا وصول، ای خدایی که خیلی به من خوبی کردی؟ گفت ببین یا موسی، تو کل این منطقه ای که گشتی و طبق آدرس منو پیدا کردی، خدا معرفتش رو به یه نفر داده، به من. بقیه بت پرستن اینجا. بخوای خدا رو شکر نکنم که خدا این همه چیز به من داده؟ که حضرت موسی فهمید محبوب ترین بنده خدا کسی است که تو زندگیش مشکل داره، تو زندگی مشکل داره، اما با خدا در نیفتاده، با فلک و ملک در نیفتاده. تو بلا نگاهش جوری هستش که از بلا میتونه بهره ببره. بعضی هستن که کوچکترین بلا سراغشون بیاد میزنن زیر میز، میزنن زیر همه چیز، زیر همه اعتقادات و با خدا درگیر میشن. حضرت موسی فهمید محبوب ترین بنده خدا اون است که در عین مشکلات، این همه مشکل، اما اینقدر قشنگ داره بندگی خدا رو میکنه و اون به تعبیر خودمون نیمه پر لیوان رو داره ببینی که بابا من معرفت دارم، خدا به من ایمان داده، معرفت داده، میبینه این رو، نمیشکنه در خونه خدا. چقدر قشنگ این که میگن با آدمای بزرگ بشینید نشست و برخاست کنید، چون نگاهشون نگاه بزرگیه. این نگاه رو بگیره آدم، این خیلی ارزشمنده، واقعا همینجوره.
پیش آدمای بزرگ وقتی میشینی همه حرفای معمولیش، از آب و هوا حرف میزنه، از بارون و باد حرف میزنه، آدم چیز یاد میگیره. همه حرفای معمولیش به آدم یه دید درستی میده. من یه موقع رفته بودم کوهستان یه جایی هستش بین بهشهر و ساری هستش که خدا رحمت کنه مرحوم آیت الله آقای کوهستانی که واقعا فوق العاده بود. به قول آقای مرشی نجفی لنگر زمین بود. من رفتم فقط برای اینکه محلی که ایشون بوده به هر حال ببینم. اتفاقا آقازاده ایشون دیگه نمیدونم الان زنده است یا نه، خیلی سال پیش بود. آقازاده ایشون اونجا بود و تو همون حسینیه‌ای که پدرش اونجا درس میداد و نماز میخوند و همه کارا رو انجام میداد، یه مقدار از حالات پدرشون پرسیدم از پسرشون. ایشون شروع کرد، آیا شیخ اسماعیل شروع کرد گفتن. یه چیزی گفت خیلی قشنگ بود. میگفت ببینید من میخوام بگم با آدمای بزرگ آدم بشینه چه نگاهی به آدمه. میگه من با بابام بودم، یه چند مدت بارون نیومده بود، خشکسالی به هر حال یه جوری همه جا رو گرفته بود، میوه ها و خیلی از محصولات از بین داشتن میرفتن. خداوند متعال پدرم گفت انشالله خداوند متعال باران رحمتش رو بفرسته. من گفتم بابا بارون لعنتش رو هم نمیفرسته. همینجوری به زبونم اومد. دیدم بابام ترسید، حالت لرز. گفت نه اینو نگو، نمیدونی بارون لعنت خدا یعنی چی. حالتش رو دیدم چون باور داشت. ببینید این خیلی مهمه، این که آدم باور داشته باشه، خدا رو باور داشته باشه، رحمت یا لعنت خدا رو بفهمی یعنی چیه. باور. میگه تا من اینو همینجوری رو زبونم اومد گفتم خدا بارون لعنتش رو هم نمیفرسته. دیدم ترسید، گفت نگو اینو، نمیدونی بارون لعنت یعنی چی. گفتم بابا من همینجوری از دهنم رفت. گفت بی خودی همینجوری نباید از دهنت چیزی بیاد بیرون. فهمیدم ببینید چقدر رو کلمات اولیا بندگان خوب خدا رو کلمه‌شون حساب میکنن. هر که خواهد هم نشینی خدا گو نشیند در حضور اولیا. 100 قیامت در درونشان نقد هست، اولین آن که شود همسایه مست. 100 تا قیامت تو خودشون به پا شده، آدمی که هم نشینشون میشه اونا رو هم قیامت توشون به پا میکنن. نوع نگاهشون نگاه قشنگی است به عالم، نگاه درستی است، هر چیزی نمیگن، هر حرفی نمیزنن. آدم با آدمای بزرگ میشینه بزرگ میشه و باید این کار رو بکنه. در هر حال خدا رحمت کنه آقای علی صفایی رو، آقای اینساد که کتاب‌های ایشون رو شاید بعضی از دوستان بزرگوار دیده باشن. من از یکی از کتاب‌هاشون یه خاطره‌ای نقل کرده ایشون، خیلی قشنگه این خاطره. از این کتابشون من خدمتتون میخونم. ایشون تو این کتابش میگه که دوستی میگفت مادر من از کودکی رنج بود. این خیلی این خود این خاطره برای خود بنده خیلی درس بوده. من تقاضا میکنم خیلی دقت بکنید، خیلی به درد ما تو زندگیمون میخوره. میگه دوستی میگفت مادر من از کودکی رنج برده، مادرش، و گرفتار بوده. با شوهرش، با بستگان شوهرش، با خانوادهش مشکل داشته، با فرزندانش مصیبت‌ها دیده و امروز هم گرفتار فرزند عقب افتاده است که شدیداً به آن وابسته است و او را از جلو چشم دور نمی‌کند. یه مادری که از بچگی رنج دیده، از همه رنج دیده و ظلم کشیده، حالا هم یه بچه عقب افتاده ای مثلا داره که خیلی وابسته به این مادره. خود این مادرم خیلی او رو دوست داره. شبها بارها برمیخیزد و او را میپوشاند. شبها بارها برمیخیزد و او را میپوشاند و خواب و راحت خودش را هم به هم میریزد. خب حالا دقت بفرمایید، این مادر، این دوست میگفت مادرم که بارها قصد خودکشی هم داشته، تازه آنجا که آرام است و حالش خوب است این را قبول ندارد که خدا مهربان است. حالا اونجا که حالش خوبه، اونجا که حالش خوبه اینو قبول نداره که خدا مهربانه، چون انقدر رنج دیده تو زندگیش، انقدر مشکلات تو زندگیش دیده. این را قبول ندارد که خدا مهربان است و رحیم و رحمان است و میگوید آخر این چه محبتی است.
و به خودش نگاه میکنه. میگه محبت اون نیست که من دارم، من مادری که این همه ستم کشیدم ولی بچه کوچیکم رو اینقدر باز دارم تر و خشکش میکنم، اینقدر دارم بهش رسیدگی میکنم. و به خودش نگاه میکند که چقدر مواظب است و فداکار است و چی و چی. راستی این جمله مال خود این استاد بزرگواره. میگه راستی که بدون معرفت آدمی از ذکرها هم بهره نمیبرد. اگه کسی معرفت نداشته باشه حتی اون چیزایی که مایه تذکره که میتونه آدم متذکر بکنه بهره نمیبره. این یه جمله معترضه این وسط، پرانتز بسته. بعد خود این استاد میگه، ببینید اینجاهاش خیلی قابلت، میگه همین مادر مهربان، همین کودک ضعیف و محبوب و عقب افتاده را اگر بخواهد بیرون ببرد و یا زیر باران بماند و یا غذای کثیفی بخورد، آنچنان میزند و میکشد و میبندد که جای انگشتهایش بر بدن او مینشیند. همین مادر مهربان وقتی ببینید بچه غذای کثیف داره میخوره، هرچی هم بهش بگه گوش نمیکنه، حتی اگه شده میزنتش، چون دلش میسوزه برای او دیگه. زیر بارون این بچه میخواد بمونه، مادر هر کار میکنه این بچه نمیاد، میکشه میبرتش ولو با کتک، چون دلش میسوزه برای او. همین مادر مهربان این کودک ضعیف و محبوب و عقب افتاده را اگر بخواهد بیرون برود و یا زیر باران بماند و یا غذای کثیفی بخورد، آنچنان میزند و میکشد و میبندد که جای انگشتهایش بر بدن او مینشیند. و مادر اینها را از مواظبت و مراعات و محبت میداند. میگه اینا محبته، رو دلسوزی من دارم میزنمش. پس چطور شکستن بت‌ها و دور کردن شیطان و کنار زدن تعلق‌ها را نمیفهمد؟ توی مادر که او رو کتک میزنی دلسوزه، خدا که گاهی موقع کتکت میزنه این بلاها، برای که بت‌هات بشکنه، برای که تعلقاتت بشکنه. خدا مهربان نیست؟ چطور تو خودتو مهربان میدونی که بچه رو میزنی برای که سالم نگهش داری، برای که کثیف نشه؟ خدا برای که تو کثیف نشی، برای اینکه تو دلت بت درست نشه. بت‌های ما تعلقات ما، وابستگی‌های ماست. صدها بت تو قلب ما درست شده، قلب ما شده بتکده. به صدها کس و چیز تعلق داریم. یه موبایلمون گم بشه تا شب خواب نداریم، ماشینمون رو ببرن که دیگه واویلا، خونمون که خراب بشه مثلا توی سیلی چیزی که دیگه هیچی. ببینید اینا تعلقات دیگه. یعنی آنچنان دلبسته شده آدم که ای چه بسا گاهی موقع ها به واسطه بعضی از این دلبستگی ها کفر بگه وقتی از آدم گرفته بشه. خب خدا گاهی موقع بلا میفرسته این بت‌ها بشکنه، این تعلقاتت، این کثافت هایی که درونت. اون مادر کثافت بیرون بچه رو میبینه، میزنه برای اینکه پاک بشه، برای اینکه تمیز بشه، برای اینکه نمونه تو اون کثافت. خدا کثافت درون آدم رو میبینه، میزنه. خب چیکار بکنه خدا؟ این کثافت درون آدم با خود آدم یکی شده، یعنی تو دل من اومده. وقتی خدا میزنه این بت رو میخواد بشکنه، من دردم میاد. خب خدا رهات بکنه که اینجا بت پرستی، پس یه بلایی میفرسته برای اینکه به هر حال این تعلقات ازت بگیره دیگه. چرا این رو نامهربانی خدا اسمشو میگذاریم؟ چرا زدن مادر رو میگیم مهربانیشه؟ زدن خدا رو، اون خدا که نمیزنه انتقام جویی بکنه، خدا میخواد پاکت. به قول مولوی خیلی شعرش قشنگه، میگه دیدید وقتی گاهی موقع ها فرش و قالی رو میخوان گرد و خاک رو ازش بگیرن، با چوب میتکنن، میزنن. اون کسی که با چوب داره قالی رو میزنه، نمیزنه که قالی دردش بیاد، که قالی رو نمیزنه، اون گرد و خاکا رو میزنه. اون گرد و خاکا برای اینکه آلودگی ها بریزه. بر نمد چوبی که آن را مرد زد، بر نمد آن را نزد، بر گرد زد. بر گردها میزنه. خدا گرد و غبارها رو میخواد بزنه، ولی چون گرد و غبار رو دل ما نشسته، خودمون دردمون میاد. میگه پس چطور شکستن بت‌ها و دور کردن شیطان و کنار زدن تعلقها را نمیفهمد و محبت را در تمامی چهره‌ها و نعمتها را در تمامی داد و ستدهای خدا نمیبیند. خیلی نکته قشنگی است. خدا رحمت کنه حاج اسماعیل های دولابی رو. من اینو عرض میکنم، بحثمو جمع میکنم. مرحوم آقای حاج اسماعیل یکی از کلماتی که خیلی اوقات میگفتش که خدا گاهی اول کل جملهش این بود، میگه خدا هم تار داره، هم تور داره، هم تیر داره. تار، تور، تیر. تار خدا نغمه های ملکوتی است که تو دنیا میشنوید دل آدم میبره.
گاهی موقع صدای قرآن بسیار زیبایی میشنوه آدم و بعضیا بودن که اصلا با شنیدن یه صدای زیبای قرآن اصلا زندگیشون عوض شد. گاهی موقع یه مداحی خیلی قشنگ، گاهی موقع نقل میکنه، خدا رحمت کنه، آقای مجتهدی میگفت، آقای مجتهدی تهرانی میگفت تو مسجد جامع تهران تو بازار، تو مسجد جامع حاج عبدالوهاب خراسانی که صاحب نفس بود، شب جمعه‌ای داشت دعای کمیل میخوند با صدای بسیار زیبا و حزین دعای کمیل میخوند. یه نفر آدمی که ظاهراً مست بود ولی به هر حال از آدمایی نبود که با خدا دشمن باشه، به هر حال دچار یه انحرافاتی شده بود، بیرون مسجد نشسته بود. این صدا می اومد، صدای دعای کمیل می اومد. حاج عبدالوهاب که آدم با نفسی بود میگفت گناهکارها به خدا بگید شطور دیدی ندیدی، به خدا بگید شطور دیدی ندیدی، توبه کنید. میگه 2 کلمه اینجوری گفت، این بلند شد رفت مسجد امام، مسجد امام بازار. اونجا هیچکی نبود ظاهرا، حالا شاید مثلا یه خادمی کسی بود که او رو دیده بود. داد زد گفت خدایا، به من داشت میگفت اون آقاها، به من میگفت خدایا شطور دیدی ندیدی، تموم شد. من میگفت تموم شد. یه صدا شنید. اینا تارهای خداست، نغمه های ملکوتی که گاهی موقع زندگی آدم رو عوض میکنه. خدا هم تار داره هم تور داره. تور خدا این مجالسه، ماه رمضان، شبای قدر، توریست که صید میکنه خداوند متعال، این توریست که خدا پهن کرده. شبهای قدر، شبهایی که نیمه شعبان، شبهای اعیاد، محرم، تور خداست که خدا مشتری جلب میکنه، مشتری جلب میکنه. همسر خوب، دوست خوب، مجلس خوب، کتاب خوب. گاهی موقع آدم یک کتاب میخونه تو تور خدا میفته. یک کتاب میخونه. کتاب شهید ابراهیم هادی رو خوندید دیگه، شاید بسیاریتون خوندید. از 100 تا درس اخلاق بالاتره، از 100 تا درس اخلاق این کتاب. آدم خیلی ها بودن این کتاب، حالا شاید خاطراتش تو خود بعضی از چاپ‌های بعدی این کتاب، چون 2 جلدش الان اومده بیرون، بیاد، بودن با خوندن این کتاب زندگیشون عوض شد، زندگیشون عوض شد. کتاب خوب و امثال اینا تورهای خداست که مشتری جذب. حاج اسماعیل آقای دولابی میگفت خدا علاوه بر این که هم تار داره هم تور داره، برای اینکه مشتری جذب کنه تیرم داره. تیرای خدا بلاهاست که خدا بعضیا رو نشونه میگیره میزنه. تیرای خدا بلاهاست. واسه همینم تو قرآن شما ببینید به بلاها تعبیر مصیبت شده. مصیبت یعنی تیری که نشانه گرفته شده و اصابت کرده. مصیبت اصلا معنیش یعنی این، یعنی خدا نشونه گرفته. فکر نکن اشتباهی یکی دیگر رو میخواست بزنه، تیر تو تاریکی انداخت به تو خورد، نه، تو رو میخواست بزنه، با تو کار داره. واسه همینم بعضی از خوبان اگر گاهی موقع ها بلا نمی اومد، اگر بلا نمی اومد میگفتن چی شد، از چشم خدا افتادیم دیگه، خدا با ما کاری نداره. شیخ بهایی ظاهرا بعد از مدت ها یه بلایی سرش اومد، یه مشکلی براش پیش اومد، به هر حال این رو به خدا گفت که شد دلم آسوده چون تیرم زدی، ای سرت گردم چرا دیرم زدی. مدتی بود که تیر نخورده بودم. البته این مال امثال بنده نیستا، ولی اونی که دیدش خیلی بلنده. میگه چند وقت تیر نخورده بودم، حس کردم از چشمت افتادم. شد دلم آسوده چون تیرم زدی، ای سرت گردم چرا دیرم زدی. بلاها این شکلیه برای بعضیا، دیدشون نه نگاهشون. تمام حرف من تو این جلسه که انشالله فردا شب ادامه میدیم این هستش که نگاهمون رو اصلاح کنیم. نگاهمون رو اگه درست بکنیم تو زندگی مشکلات که پیش میاد نمیبازیم. تو مشکلات آدم میمونه و حتی بهره میبره. المؤمنون کالجبل الراسخ، طوفان بلا بهش میخوره گرد و خاکشو میگیره، پاکتر میشه. شما تو کربلا ببینید شب جمعه هستش، به جا هستش که به هر حال همه اولیاء خدا و معصومین که الان کربلا حرم سید الشهدا جمعن، ما هم دلمون بره اونجا، خودمون که دور هستیم دلمون بره اونجا. امام حسین علیه السلام نظری هم به دوستان و محبان و رفقاش بکنه از دور.
ببینید بلاهایی که سر امام حسین و بچه های سید الشهدا اومد، از بزرگترین کسانی که تو کربلا بودن که خود سید الشهدا باشه تا کوچکترین بچه ها. شما ببینید یک کلمه گلایه از خدا دارن، یک کلمه کاری که خلاف بندگی ازشون سر زده، یک کاری که نشان دهنده شکایت از خدا هستش، هیچ. از بزرگترین تا کوچکترین، از اون جوانش تا اون پیرش، از اون سفیدش تا اون غلام سیاهش که تو کربلا بود. مؤمن این شکلیه دیگه، مؤمن اینجوریه. یکی از روزه های امام حسین علیه السلام که دل همه من و شما باهاش سوخته و باهاش گریه کردیم، و اونجوری که بعضی از بزرگان ما نقل کردن امام زمان علیه السلام هم با این روزه خیلی گریه کرده، روزه وداع سید الشهدا علیه السلام، اون موقع که میخواست خداحافظی کنه. ابن شهرآشوب میگه که وقتی تو خیمه امام حسین با بچه ها و خانواده‌اش خداحافظی میکرد، اونی که از همه بیشتر گریه میکرد و از عمق جان ناله میزد سکینه بود، دختر امام حسین بود. کنار ابا عبدالله نگاه میکرد بابا رو و میدونست دیگه آخرین باره که داره میبینه، میدونست این رو، از عمق جان ناله میکرد، طوری که خود سید الشهدا هم منقلب شد، به گریه افتاد. و بعد جملاتی نقل شده از ابا عبدالله علیه السلام که دخترم سیطول بعدی فعلمی، بعد از من هستش که تو خیلی طولانی میشه گریهات، سیطول بعدی فعلمی یا سکینت فعلمی منکل بتا از الحمام دهانی، گریهات برا بعد. لا تحرقی قلبی بدمعی که حسرتن مادام من الروح فی جسمانی، تا وقتی زندم با این اشکات دل من رو نسوزون، فاذا قتلتو، وقتی کشته شدم و شهید شدم، فاذا قتلتو فانت اولا بالذی تبکینه یا خیرة النسوانی، تو اولا هستی از همه که بر من گریه کنی. این دختر همون دختری است که وقتی اسب بی صاحب امام حسین برگشت به سمت خیمه ها، این دختر اومد دست گردن اسب انداخت، یا جواد ابی هل سقی ابی ام قتل عطشان، بابام وقتی میرفت تشنه بود، آب بهش دادن یا نه. این دختر همون دختری بود که تو گودال قتلگاه یه حالت مکاشفه‌ای برش رخ داد و پیغام سید الشهدا رو به گوش شیعیان رسون که بابا جان به شیعیانم بگو هر موقع آب خوردید یاد منم باشید، شیعتی مهما شربتم ما عذب فاذکرونی او سمعتم به شهید او قتیل فندبونی. و این دختر همون دختری بود که وقتی اومد دید که عمه جانش یه بدن بیسری رو بغل کرده و داره گریه میکنه، حضرت سکینه گفت یا اما تا هازا نعش من، این نعش کیه؟ که وقتی حضرت زینب گفتش که عمه جان این نعش پدر تو، پدر بزرگوارت ابا عبدالله الحسین، او خودش رو انداخت رو سینه ابا عبدالله، رو جسم بی سر او، به قدری گریه کرد کاروان آماده شد، به او میگفتن کاروان آماده است، بدن رو رها نمی‌کرد. فاجتمعت عدة من الاعراب فجروها عن جسد ابیها، با تازیانه زدن و او رو از پیکر امام حسین. خب دوستان امام زمانی سلام، امیدواریم از شنیدن این سخنرانی ارزشمند لذت برده باشید. بیایید در پایان این بخش با هم بخشی از دعای افتتاح رو به یاد و عشق امام زمان مهدی موعود عجل الله تعالی فرجه زمزمه کنیم. قبل از اون ازتون دعوت میکنیم به نشانه عشق به حضرتش حتما یا مهدی رو در کامنت ها بنویسید. فراموش نکنید که برای شنیدن سخنرانی های ارزشمند و ویدئوهای امام زمانی حتما نور ظهور رو سابسکرایب کنید. این ویدئو رو هم لایک کنید تا به دست افراد بیشتری برسه. خب بخشی از دعای افتتاح رو با هم میخونیم. خدایا درود فرست بر ولی امرت، آن قائم آرزو شده و دادگستر مورد انتظار، و او را در حمایت فرشتگان مقربت قرار ده و به روح القدس حمایتش کن ای پروردگار جهانیان. خدایا او را دعوت کننده به کتابت و قیام کننده به آیینت قرار ده. او را جانشین خود روی زمین گردان، چنان که پاکان پیش از او را جانشین خیش قرار دادی.
دینی را که برایش پسندیده ای به دست او پا بر جا بدار و ترسش را به امنیت تغییر ده تا با اخلاص کامل تو را بپرستد. خدایا توانمندش بدار و به دیگران توسط او توانمندی بده و یاریش کن و به دیگران از سوی او یاری ده و یاریش ده. یاری پیروزمندانه و پیروزی آسان برایش بگشا و از پیش خود برای او سلطنتی پیروزی آفرین قرار ده. خدایا به وسیله او دینت و روش پیامبرت را آشکار کن تا چیزی از حق از ترس احدی از مردم پنهان نماند. خدایا به سوی تو مشتاقیم برای یافتن دولت کریمه‌ای که اسلام و اهلش را به آن توانمند گردانی و نفاق و اهلش را به وسیله آن خار سازی و ما را در آن دولت از دعوت کنندگان به سوی طاعتت و رهبران به سوی راحت قرار دهی و کرامت دنیا و آخرت را از برکت آن روزی ما کنی. خدایا آنچه از حق به ما شناساندی تا به تحملش را نیز عنایت کن و آنچه را در رسیدن به آن کوتاهی کردیم ما را به آن برسان.